भी तो मैं नहीं है मेरे हमनवा चाहते हैं दरमियां फिर भी क्यों है दूरियां ये मुझे तो पता ये इश्क क्यों बेहाल है उलझा हुआ एक जाल है हाँ ये जिंदगी دلنواز آقا تو خوبی؟ آره خوبم، فقط اسیرم آقا. نگران نباش. من همه رو یاد گرفتم که چطوری یه جن رو تسخیر کنم. باید 40 روز سوره جن رو بخونم. باید تو غذا خوردن من پرهیز داشته باشم. اینم یاد گرفتم که چطوری زنجیر رو باز کنم. خیلی زود آزادت میکنم. تو فقط نباید صبرتو از دست بدی. باشه؟ تو همچین کاری نمی کنی آقا. ممکنه این اعمال نتایج خیلی بدی داشته باشن. بدون اجازه کسی هم نباید انجام داد. اجازه؟ چطوری؟ تسخیر کردن جنا 2 تا راه داره. یکیش فوریه، یکیش هم با قاعده. نتیجه این اعمال خیلی خطرناکن آقا. ممکنه جونت هم از دست بدی. بدون تو زنده موندنم چه فایده ای داره دلنواز؟ ولی آقا این اعمال باید با اجازه و حمایت یه بزرگ انجام بدی. پدر حضرت بیبی عامل خیلی خوبی بود. اون تحت نظارت پدرش منو تسخیر کرد. در غیر این صورت این کار مثل خودکشیه. ما راه دیگه ای نداریم دلنواز. آقا صبر داشته باش، یکم صبر کن. قسمت میدم عجله نکنی و همچین کاری رو انجام ندی. من دارم قسمت میدم، من خیلی به خدا ایمان دارم. کمکمون میکنه، اون بهمون کمک میکنه آقا. بدون تو نمیتونم زنده باشم. نمیتونم صبر کنم. سعی کن حرف منو بفهمی. منو ببین. همچین کاری نمی کنی. بهم قول بده. باش. قول میدم هر چی تو بگی همون کارو بکنم. قبل از اینکه به تو بگم هیچ کار نمیکنم. بابا به خدا دخترم، من حاضرم هر کاری کنم. تو فقط درست بهم بگو که من چه کاری انجام بدم. از حرفات کاملا مشخصه که یه جنزاده دل پسر منو برده. تو وجدان داری. منم کاملا مطمئنم که تو میتونی پسرمو نجات بدی. تو دلسوزشی، به خدا میتونی. من مطمئنم. ولی خاله شما هم باید این کار رو انجام بدین دیگه. لطفاً اون نخو به دست فؤاد ببندین. من مطمئنم که همه چی بالاخره درست میشه. انشالله دخترم. من الان تو خونه تنها. بابای فؤاد که بیاد من میام پیشت ازت بگیرمش. باشه؟ کاره؟ اومدم مامان. خاله شیده بعدم بهتون زنگ میزنم. نمیخوام مامانم از این موضوع چیزی بفهمه. شما که میدونین چقدر ناراحت میشه. آره دخترم، من متوجهم کاملا. تو نگران نباش. قبل اینکه بیام بهت پیام میدم. خداحافظ. ای خدای من. باشه. هرچی تو بگی همون کار رو میکنم. ولی دلنواز، فقط برای اطلاع خودم میپرسم که راه با قاعده راحت تره یا راه فوری ها؟ برای اعمال با قاعده باید به دل و عقلت کاملا اطمینان داشته باشی. برای همینم میگن این کار سخت‌تری آقا. آره، راه فوری خیلی راحته. خیلی راحت. با اون اجنه تسخیر میشن ولی دیگه اعمال عامل اثری ندارن. اونا همه کاراشون رو به کمک ما اجنه انجام میدن. همونطوری که حضرت بیبی هست. اون همه کاراش رو به وسیله من انجام میده. بیا خواهر، بیا داخل.
این در رو ببند. آقا از اینجا برو. تو رو خدا برو، اون دوتا اومدن اوزامون به هم میریزه. پاشو. نه دلنواز، تنها نمیذارم برم، ازشون نمیترسم. آقا دارم میگم از اینجا برو. نه آقا بریم یه راست میریم اتاق من تا بتونم حسابی مراقبت باشم. باشه، ولی قبلش من باید دلنواز رو ببینم. چه لزومی داره خواهر؟ الان حالت بده. جلوی اون نه. حالتون چطوره حضرت بیبی؟ نگران نباش، نمردم. به این زودی هم نمیمیرم. اگرم بمیرم حساب تو رو میرسم بعد. من ولش همچین کن خواهر، حالت خوب نیست. بعدن حرف میزنیم. بعدن حتما میام. آخه برای چی از این خونه رفتی؟ چقدر آرامش داره اینجا، چقدر راحتی توش. واقعا که خونه بزرگ، حساب بانکی زیاد، اینا هیچی نمیشه. اینکه دلت آروم باشه از همه چی مهمتره. بله چرا که نه، حتما خونه خودتونه، قدمتون رو چشم. بله الان نزدیکی؟ باشه الان میام در باز میکنم. کارین زود باش حاضر شو. چی شده مامان؟ کی داره میاد؟ مامان ناصر زنگ زده بود، مادر و پسر اومدن تو محل یکی رو ببینن، گفتن بیام یه سرم به ما بزنن. عجله کن دختر دیگه. مامان جون شما که میدونی فردا آخرین امتحانمه، خیلی درس دارم. بسه کارین، این خیلی مهمتره دخترم. نباید با مهمونا اینطوری کنی، بعدشم حالا قبول شی یا بیفتی آخرش باید شوهر کنی. عجله کن مامان این حرفا یعنی چی دیگه؟ به کارام برسم. حالا مامان این پسرم الان باید میومد آخه. الو سلام خاله جون، شما رسیدی؟ آره دختر گلم، من الان خونم، میتونی بیای. نه خاله جون، خب راستش الان خونمون یکم. من فرصتی ندارم اصلا.
بهم نگو که نمیام. من بدون اینکه به بابای فؤاد بگم اومدم. داره شبم میشه دیگه، باید دیگه برگردم. بیام بگیرم ازت. نه شما همونجا وایسین، من خودم میام پیشتون. باشه؟ خیلی ممنونم دخترم، فقط زود بیا لطفا. باشه خاله. بیرون خیلی گرمه نه؟ خیلی گرمه. اوف، بیرون خونه قیامته. بشین پسرم. درسته. داشتم فکر میکردم تو این گرما چطور میایین شما؟ البته ببخشیدمون، بدون اطلاع اومدیم. اشکال نداره. خوبه، به این بهونه شما رو هم دیدیم. راستشو بخواین یه بهونه شد که ما هم بیایم کارنو ببینیم. البته من به ناصرم گفتم 10 روز تا حنابندون مونده، تا 10 روز دیگه عروسمو نمیبینن. درست میگین. حالا خاله جان، کارن خونه است دیگه. بله الان خونه است. راستش داره براتون چایی درست میکنه. شما بشینید من خاله جون، همه چی درست میشه. من مطمئنم. من چقدر بهت ظلم کردم دختر گلم. بعد تو داری همه این کارا رو برای فؤاد میکنی. این حرفو نزنین. منو ببخش دخترم. ولی چطور میخوای منو ببخشی؟ خدا هم منو نمیتونه ببخشه دیگه. اینطوری نکنین. این چه حرفیه میزنین؟ من هم خیلی به فؤاد ظلم کردم، هم خیلی به تو. الانم دارم نتیجه لجبازیمو میبینم. بچم افتاده تو جنگ اون هیولا و نمیتونه. این قضیه چقدر عجیبه. همون که پشت تلفن به هم گفتین. تو حرفمو باور کن دخترم. من خودم دیدم اون هیولا چه بلایی سر ماریا آورد. دارم راست میگم. منو ببخش دخترم. کارین زود باش دخترم، اونا وای نمیستن، فقط اومدن تو رو ببینن. این کجا رفته؟ فؤاد از وقتی که از این خونه رفته خیلی عوض شده دخترم. اون فؤاد همون فؤاد قبلی نیست. اصلا این دیوونه ها شده. من و خالد نمیفهمیدیم چه خبره دقیقا. یه بار شیرینیا تو خونه غیب میشد، یه بار درا قفل میشدن. ما چیزی متوجه نشدیم اصلا. بعد یه روز فؤاد خودش بهم گفت که تو خونه روبرویی عروس اون هیولا بوده، تو خونه عالم‌آرا و جهان‌آرا. عالم‌آرا و جهان‌آرا؟ شنیدم اونا جن دارن. مردم میان ازشون دعا میگیرن چون که اجنه کاراشون رو انجام میدن براشون.
شما هم دیدینشون؟ آره دخترم. منم میرفتم برای فؤاد دعا بگیرم و حالا الان به خاطر همه اون حرفام ازت عذرخواهی میکنم. من برای این میرفتم دعا بگیرم که فؤاد تو رو ول کنه و یه زندگی جدید شروع کنی. با ماریا هم ازدواج کنی. منو ببخش کاره. برای همینه که همه این اتفاقا داره برام میفته. دخترای احمقی مثل تو وقتی میفهمن که دیگه آب از سرشون گذشته. ولی من واقعا از حرفای شما سر در نمیارم. لطفاً مشکلمو حل کنید آقا. کاری از من بر نمیاد، کار خودته. اگه تو نمیفهمی پس کی باید بفهمه؟ هیچ کس نمیتونه نجاتش بده. آخه من کیو باید نجات بدم؟ اصلا نمیفهم. اون روی سرش سوار شده و دوتا دستاشو گذاشته روی چشماش. نه اون میتونه چیزی ببینه، نه کسی میتونه اونو ببینه. من خیلی تنها شدم دخترم. خالد که اصلا اهمیتی به حرفام نمیده. امروزم که باهات حرف زدم دلم سبک شد به خدا. تو که از حرفام بد برداشت نکردی دخترم. تو خودت باباجی رو تو خواب دیده بودی. من همه حرفاتون رو باور میکنم. همه این چیزایی که شما دارین میگید و درویش قبلا به هم گفته بوده. خاله، واقعا یه جن زن رو سر فؤاد سایه انداخته. حالا چی میشه دخترم؟ فؤاد من چش میشه؟ من که سر در نمیارم اصلا. حالا چی کار کنی؟ چطوری؟ چجوری دخترم به فؤاد کمک کنی؟ راه فوری تسخیر جنه. در اصل جنه بوی خوش رو خیلی میپسندن. از همین رو بعد از غسل اسمتون رو تا جای ممکن خوشبو کنید. عمل تسخیر کردن یک جن باید از یک مکان ساکت آغاز شود. مکان ساکت به این دلیل اهمیت دارد که در طی انجام اعمال جنه خود را به شکل‌های گوناگون در میآورند که با دیدنشان ممکن است اعمال شما بشکنند و یا ممکن است از آنها بترسید، ولی نیازی به ترسیدن نیست، زیرا آنها تنها و تنها تلاش میکنند شما را از عملتان باز دارند. نباید از هیچ نیروی خارجی کمک بگیرید، زیرا نباید ذهنتان مشوش گردد. در غیر این صورت ممکن است اعمال را رها کنید. در صورت رها کردن اعمال ممکن است جن شما را بکشند یا کاری کنند که بر ذهنتان اثر بگذارد، مثلا دیوانه کردید. راه با قاعده تسخیر جن: قبل از شروع اعمال 2 رکعت نماز به جا آورید. در هر رکعت سوره فاتحه و 10 آیه از سوره نصر را بخوانید. سپس روی نمک 4 قول و آیت الکرسی را 3 مرتبه بخوانید و در اطرافتان مانند حصار بریزید. اعمالش مثل این که خیلی سخت نیستن. همین امشب ساعت 12 شروع میکنم. آره. بدون اطلاع کجا رفته بودی؟ مامان من اصلا تو میدونی امروز من جلوی ناصر و مادرش چقدر شرمنده شدم؟ تو متوجهی؟ اونا چه فکری میکنن؟ هان؟ پیش خودشون میگن این چه مادریه که نمیدونه دخترش کجاست؟ من الان میرم میبینمشون. همینجا بشین، هیچ کس پایین نیست. اونا رفتن. اونا اومده بودن این طرفا با یکی کار داشتن. گفتن یه چند لحظه ای هم بیان اینجا تو رو هم ببینن. اونقدر منتظر شدن
آخرشم رفتن. اول از همه بگو تو بدون اینکه خبر بدی کجا رفته بودی؟ مامان فقط واسه چند لحظه رفته بودم خونه همسایه. خونه همسایه؟ خونه کدوم همسایه؟ لطفاً بشینید بهتون میگم. نمیخوام چیزی بشنوم، بهم بگو چه مصیبتی بوده رفتی خونه همسایه، اونم همون موقعی که تو خونه مهمون اومده بود، اونم بدونه که به مامانت بگی. الان بهتون میگم دیگه، ببینید چی میگم. نمیخوام چیزی بشنوم، بهت گفتم. مامان تا وقتی گوش ندی خب من چطوری بهت بگم؟ چطوری میخوای متوجه شی؟ بشینید. آخه چطوری بهتون بگم مامان؟ مامان یادتونه من چند شب پیش زود خوابم برده بود. وقتی بیدار شدم خیلی ترسیده بودم. بعد بهتون گفتم که من یه خواب دیدم. خوابم هم بهتون گفتم. یادتون هست؟ مامان من تو خواب همون درویشی رو دیدم که تو مزار دیده بودم. ما را در شبکه‌های اجتماعی دنبال کنید. فؤاد این روزا اصلا محلم نمیذاره دخترم. با هم رو در رو هم حرف نمیزنه. حالا من اینو نمیفهمم که نخواهم که ازت گرفتم دخترم. چجوری باید اصلا به دستش ببندم؟ یه چیزی رو به هم بگید. وقتی فؤاد بهتون گفت که با یه جن ازدواج کرده، واکنش شما چی بود؟ والا نفهمیدم چی میگه اصلا. مغزم کلا قفل شده بود دیگه. من فکر کردم باز دیوونه شده، بهش حمله دست داده. همین حرف رو بهشم گفتین؟ خب چی کار میکردم دخترم؟ نه خاله، شما باید خیلی خوب با فؤاد صحبت میکردین. من شخصیت فؤاد رو خیلی خوب میشناسم. اگه از یه چیزی منعش کنین بیشتر رو اون لج میکنه. شما قبول کنید. اگه میگه دلنواز زنشه، شما این حرفشو کاملا قبول کنید. اصلا بهش بگید که میخواین دلنواز رو ببینید. عزیزم آخه چی داری میگی تو؟ من واقعا راست میگم خاله. بهم اعتماد کنید. بعدم دارم روانشناسی میخونم دیگه. میدونید اینطوری چی میشه؟ فؤاد شروع میکنه باهاتون حرف زدن، مشکلاتشو بهتون میگه، کم کم هم خیلی بهتون نزدیک میشه. اینطوری هم شما فرصت میکنین که این نخو به دستش ببندین. دخترم من دارم فکر میکنم که شب وقتی خوابیده این نخو به دستش ببندم، ولی اون این روزا در اتاقشو میبنده و میخوابه. ولی خب همون چیزی که تو میگی رو سعی میکنم که انجام بدم. خیلی مراقب خودتون باشید. خیلی خیلی ازت ممنونم عزیزم. الو. سلام جهانارا. کجایی تو؟ چرا تماسی نگرفتی؟ امروز حال خواهرم یه دفعه خراب شد. اورژانس اومد بردش بیمارستان.
آصف، ما خیلی وقتمون کمه. باید زود ببریمش پیش یه دکتر خوب. آها، من کل روز منتظر تماست بودم. میخواستم براتون وقت دکتر بگیرم، ولی تو هیچ تماسی نگرفتی. دارم بهت میگم، زنگ زدم اورژانس بردیمش بیمارستان. یه کاری کن، بیا پرونده‌شو ببر. بیام خونتون؟ آره، بیا خونه. چون من نمیتونم خواهرمو تنها بذارم. خدایی نکرده اگه حالش دوباره خراب بشه کی مراقبش باشه؟ باشه، کی بیام اونجا؟ باید شرایطو ببینم، خبرت میکنم. نمیخوام خواهرم از این موضوع بویی ببره. آخه اصلا نمیخواد بره پیش هیچ دکتری. میگه پولمون هدر میره، هر کس هر چقدر عمرش باشه همونقدر زنده میمونه. این دیگه چه حرفیه؟ اگه اینطوری بود که مردم دیگه هیچ تلاشی نمیکردن. من چی کار کنم آصف؟ از همین هرس میخورم که به هیچ کس گوش نمیده. باشه، من فردا بهت زنگ میزنم. شایدم نتونم اجازه بدم بیای توی خونه. برای همین از حالا ازت عذر میخوام. نه بابا، هیچ اشکالی نداره. فقط کاش که به دردت بخورم. تو رو خدا شرمنده‌ام نکن. تا الانشم اونقدر بهمون کمک کردی که نمیدونم چی بگم. خواهرم تو رو لطفاً اینطوری نکن. اون هر کاری کرده با فکر انجامش داده. اگه طرز فکر یکی فرق داره، ما هیچ حقی نداریم بگیم کارش اشتباهی یا نه. درسته. من دیگه برم. باید به خواهرم دارو بدم. باش، برو. میام میبینمت. تو خواهرمو نمیشناسی آصف. بگو ببینم خوشگله. ببینی وقتی آدم عاشق یکی میشه دیگه نمیپرسه که چقدر خوشگله. شاید اون از همه خوشگل‌تر باشه. این عشق عزیز دلم. آب نیست که هر وقت تشنت شد بگی یه لیوان آب بده. برای آب باید هزینه‌شو داد. به همون قیمتی که تشنه‌های کربلا پرداخت کردن. آخه این چه مصیبتی بود که گیر کردیم. کارین، امروز ناصر و مامانش کارت مارت آورده بودن. یه نگاه بهشون بنداز، ببین خوشت میاد. مامان، شما چرا همه چیزو به این موضوع ربط میدید آخه؟ اصلا مگه من واسه ازدواج عجله دارم؟ فقط برای اینکه تو همش داری میدویی که مشکلات اونا رو حل کنی دختر. اصلا حواست به زندگی خودت نیست. من اونقدر امروز جلوی ناصر و مادرش شرمنده شدم که نگو. آخه چی بهت بگم؟ مامان، فردا آخرین امتحانمه. از فردا به بعد فقط و فقط پیش شما میمونم. قول میدم. باشه، پس یه قول دیگه هم بده. از امروز به بعد با فؤاد و اون مامانش هیچ ارتباطی نداشته باشی دختر. با فؤاد که الانم هیچ ارتباطی ندارم مامان. فقط میمونه بحث خالش شیده که از روی انسانیت بهش کمک میکنم مامان. اما مامان. اما چی؟ مامان، همه حرفای اون درویش راست از آب در اومد. واقعا یه جن اومده توی زندگی فؤاد. کارن، من که نمیفهمم چه خبر شده. بهش که فکر میکنم خیلی میترسم. همه این کار اون زن شیده است. فؤادم اون به این روز انداخته. منم قبلا این حرفا رو فقط میشنیدم مامان. آخه مگه واقعا اجنه عاشق انسان میشن؟ آره کارن، وقتی من ازدواج نکرده بودم ما یه همسایه داشتیم زبیده. جن میومد تو جسمش. میدونی مثلا موهاشو که بسته بود یه دفعه باز میشدن. با صدای مردونه هم حرف میزد. بنده خدا رو 4 سال اون جن تسخیر کرده بود. خب چطوری خوب شو؟ خدا بیامرز مادر بزرگت از یه درویش یه سری دعا و ورد گرفت. خانواده‌اش هم بستن به بازوش. دیگه اینطوری شد که از شر اون جن خلاص شد. مامان، این راسته که میگن اونایی که دعا مینویسن جن دارن؟ آره، منم شنیدم. اونا یه سری اعمال انجام میدن که جنها رو تسخیر میکنن. همه کاراشون هم به کمک اونا میکنن. ای کاش منم یه جن داشتم کارن. برای ازدواجت همه کارا رو میدادم به اونا به خدا. ای خدا، میدونی هر چی داره به روز عروسیت نزدیکتر میشه منم استرسم بیشتر میشه.
هنوز بیداری پسرم؟ بله، نماز میخوندم. به به، پسرم نماز میخونه. خیلی کار خوبی عزیزم. با نماز خوندن دلت آروم میشه و نگرانیات هم تموم میشن دیگه. غذا رو آوردم برات. گفتم که تو رو هم صدا کنم. تو صدامو نشنیدی ولی. نه گشنم نیست، اومدم پایین یه چیزی خوردم. شما خونه نبودین، واسه همین گرم کردم و خوردم. باشه. خیلی خوب دیگه، استراحت کن پسرم. چشم. ما را در شبکه‌های اجتماعی دنبال کنید. قرص آبیت، دارود. اون کدوم داروه که همین که میخورم خوابم میگیره؟ فکر کنم همین قرص آبی. نه اونو بهم نده. امروز اولین روز چلته. میخوام امروز مراقبت باشم. ولی دکتر گفت که دکترها که نمیدونن تو میخوای چله بگیری. خواهر، من خودم حواسم هست. وقتی تو پدر جون چله میگرفتین دیدمتون. این که یکی رو موقع چله گرفتن ببینی یا خودت چله بگیری خیلی فرق داره. تازه اولین شبم خیلی اذیتت میکنن. صداهای عجیب و خیلی ترسناکی میاد. از اون بدترم قیافه ها و صورتهای ترسناکن. بعضی وقتا اینطوری میشه. بعضی ها همون شب اول دست از اعمال میکشن. باشه خواهر، ولش کن. این دارو رو بخور. خیلی برات واجبه. خیلی خوب باشه. برو از تو کمد اون کتاب قرمز رو بیار، اون نازکه. خواهر اینجا که نیست. خواهر درست نگاه کن. خواهر خوب نگاه کردم، کتابت اینجا نیست. چطور ممکنه؟ خودم 2 روز پیش گذاشتم. باشه اشکال نداره. فعلا بیا، اول باید این دعا رو بخونی. البته من همه رو حفظ کردم. خودم بهت میگم باید چی کار بکنی. خواهر جلوی دلنوازه. آره، این که کاری نداره. به خاطر زنجیرا نه این نه هم قماشاش نمیتونن اذیتت کنن. بعدم الان بهترین وقته برای انجام اعمال. راحت انجامش میدی و 40 روز بعدم غلامت میشه. حضرت بیبی راست میگن. هیچ کس از ما اذیت نمیکنه. چون من غلام شمام دیگه. وقتی هم که عامل به میل خودش موکل و میسپره به یکی دیگه، برای مالک جدیدش چله گرفتن خیلی راحت میشه. اینو بگیر. از اینجا شروع کن.
DDTV ارائه کننده بزرگترین سریال های درامای ترکی، کره‌ای، پاکستانی دوبله شده به فارسی می باشد. لطفاً سابسکرایب کنید و عضوی از خانواده ما شوید.